یک احمق رو آوردن توی تلویزیون به اسم بیژن عبدالکریمی، به اسم دکتر بیژن عبدالکریمی، که میگه چون مردم توی پارک ها بوی کباب خوردنشون میاد و میوه میبرن خونه، پس وضعشون خوبه. من خطاب این احمق دکترا گرفته میگم که از زمان شاه عباس صفوی، شاه عباس از یکی از ملازمان پرسید که اوضاع اقتصادی مردم چطوره؟ گفت خدا رو شکر اونقدر اوضاع خوب شده همه پینه دوزا دارن حج میرن. گفت احمق، این نشانه بد بودن اوضاعست که مردم نمیتونن کفش نو بخرن. اگر همه کفاش ها و کفش فروش ها حج برن یعنی اوضاع مردم خوبه. فیلسوف نمای نادان، خر تحصیل کرده. وقتی مردم به این نتیجه رسیدن که نمیتونن خونه بخرن، نمیتونن ماشین بخرن، نمیتونن طلا بخرن، نمیتونن ازدواج بکنن، به جای این دلخوشیاشون رو کوچیک‌تر میکنن. به خوردن یک جوجه کباب توی پارک، یه بستنی، یک نمیدونم قهوه خوردن خودشون رو راضی میکنن که خوشبختن. ای در اون دانشگاه و طویله‌ای که به تو دکترا دادن رو بگیرن گل.